اینجا اسلامیک پلیس یا محل اسلامی است. فروشگاهی که محصولات از این نوع را ارائه می کند تا مسلمانان در فیلادلفیا نیاز به خرید آن اشیا از جای دیگر نداشته باشند. هنگامی که شما داخل این محل می شوید، صدای آهنگ‌های اسلامی و گوش می رسد و محصولات متنوع از ضروریات و لباس مسلمانان تا با روغن‌های معطر از شرق میانه را در آن می یابید. این فروشگاه نه تنها محصولات از شرق میانه بلکه اقلام و اشیا را از کشورهای دیگر مانند پاکستان، هند، بنگلادش و اندونزی نیز به فروش می رساند. هنگامی که خانواده ما به فیلادلفیا آمد، در آن زمان کمبود شدید اقلام و کالاهای فیلی برای مسلمانان وجود داشت. حتی اشیای اساسی مانند کوفی برای برادران یا حجاب برای خواهران مسلمان بد سادگی در دسترس نبود. حالا ما توانستیم آنها را در اختیار مشتریان قرار دهیم. مشتریان نه تنها از فیلادلفیا بلکه از سایر مناطق ایالات متحده نیز به اینجا می آیند که برخی ها صرف می خواهند بزرگترین فروشگاه مد و فیشن اسلامی در ساحل شرقی را ببینند. مشتریان دائمی و مشتریان تازه وارد هم مانند سمایرا داکنز هستند که برای دیدن اشیای دلخواهشان که در مورد آن هیجان زده بوده اند به اینجا می آیند. من فروشگاه های زیادی را ندیدم که رنگ ها و طرح‌های گوناگون مخصوص مسلمانان داشته باشند. بنابراین من واقعا خوشحالم. خیلی به مشکل می توانید همچون مغازه را بیابید که در آن از کتاب گرفته تا لباس در یک مکان موجود باشد. اسلامیک پلیس در سال 1989 به عنوان یک مغازه کوچک در فیلادلفیا ایجاد شد و همان اندازه که جمعیت مسلمانان فیلادلفیا رشد کرده است، فروش این فروشگاه نیز بیشتر شده. در سال 2002 محل اسلام به ساختمان فعلی آن نقل مکان کرد و مغازه همچنین به منظور جذب غیر مسلمانان کتب را برای کسانی عرضه کرد که می‌خواهند در مورد اسلام بیاموزند. جامعه مسلمان فیلادلفیا یکی از سریع‌ترین اجتماع از نگاه رشد و توسعه در امریکا است. من فکر می‌کنم سطح دانش و یا درک مردم فیلادلفیا در مورد اسلام بسیار بالاست. بنابراین در حالی که بقیه مردم کشور تا حد با مشکل مواجه هستند، فکر می‌کنم که ما در اینجا در فیلادلفیا دستاورد کوچکی داریم که مایه خوشبختی ماست. این فروشگاه نه تنها نیازهای جامعه مسلمان منطقه را تأمین می کند، بلکه در حال آموزش دادن اجتماع وسیع‌تر فیلادلفیا نیز می باشد. لیلا ماهبی بزیمی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا.